دوستان عزیز سلام. ما یه دونه PLC 14SS داریم که مشکل داریم در رابطه با اینکه بخوایم باهاش کانکت بشیم. خب خدمت شما عرض کنم، به این صفحه میایم و اقدام به اتصال میکنیم. خب همونجوری که میبینید نرم افزار داره سعی میکنه که شناسایی بکنه CPU ما رو، بادریت و پروتکل رو دائما تغییر میده، ولی خب به نتیجه‌ای نمیرسیم. در حالت RTO هم اگر اقدام بکنیم میبینیم که بله اینجا مثلا به عنوان دیوایس CPU ما رو نمیشناسه. مجددا به صفحه کامیونیکیشن سیتینگ میریم و برمیگردیم رو قسمت اسکی و اینجا نکته خیلی مهمی که هست، ما باید PLC مون رو یه بار استاپ کنیم و ریپاور کنیم. خب حالا چرا این کار رو کردیم؟ به خاطر اینکه پروتکل ارتباطی کام که CPU ما به این اعداد تغییر بکنن. هر موقع که ما این کار رو بکنیم کام یکمون روی دیتا لنس 7 پریتی ایون استاپ بیت 1 و بادریت 9600 تنظیم میشه و البته استیشن آدرسش هم 0. البته از همه مهمتر اینه که حتما باید PLC ما روشن باشه. خیلی از دوستان نیم ساعت 1 ساعت و کلی تلاش میکنن، در آخر میبینن که PLC شون برقدار نبوده. خب اقدام به آپلود برنامه میکنیم. دوستان خاموش روشن کردن واقعا باید انجام بدیم و کار مهمیه. خب حالا شروع میکنیم به آپلود برنامه. خب همونجوری که میبینید ما یه برنامه از قبل توی PLC بوده. یه توضیح هم راجع به این بدم. بعضی موقع برنامه نویسا به خاطر اینکه بقیه آدما دسترسی کمتری به برنامهشون داشته باشن میان پروتکل اینجوری بیا روی حالتی میذارن که نفری که میاد نتونه کانکت بشه به راحتی. حالا این چیزی که من اینجا برنامه‌ای که اینجا دارم همیشه اینقدر کم نیست، شاید 400-500 خط باشه و مثلا همین دستور set M1139 باعث میشه که کام یکمون بره به حالت RTU و ما با کامپیوتر به هیچ وجه نمیتونیم بهش وصل بشیم. و دوستان دقت کنن که بعد دنبال این رجیستر رو بگردن ببینن که آیا اینا وجود دارن در برنامه‌ای که آپلود کردیم یا نه. خب حالا که ما کانکت شدیم به PLC، خب به محضی که ما ران بکنیم، به خاطر اینکه این فلگ اینجا یه لحظه یک میشه و پروتکل ما رو میبره باز به همون مود RTU که گفتم و ارتباطمون قطع میشه و پیغام خطا هم برامون میاد که کامیونیکیشنمون ارور تایم اوت داده. خب حالا مجدد میخوام بهش وصل بشم، باز PLC رو استاپ میکنم، یه بار ریپاور میکنم، مجدد کامپیوتر رو CPU رو روشن میکنم و اینجا میام توسط یک حافظه این ارتباط رو قطع میکنم. این باعث میشه که این دیگه این قسمت برنامه کار نکنه. هرچی ادیت دارم یا تست دارم یا میخوام جای رو اصلاح بکنم انجام میدم و خیلی هم راحت بهش کانکت میشم بدون قطع شدگی. و بعد از اینکه اصلاحات من انجام دادم مجدد میام این M1001 رو تبدیل به M1002 میکنم که این پروتکل برگرده به حالت قبلی، که اگر اون و دیوایسی توسط کام یک داره با هم ارتباط میگیرن اون ارتباطمون وصل باشه و کل برنامه به درستی کار بکنه. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. کانال منو
سابسکرایب کنید و ویدیوهای بعدی من رو دنبال کنید.